تصور کن یه مرد از دل خراسان، نه پول داره، نه اسم و رسم، نه سپاه، ولی یه چیزی داره که خیلیا ندارن: مخ جنگیدن. همین مرد تو کمتر از 15 سال میرسه به تاج و تخت ایران. عثمانی رو له میکنه، میره تا دل هند، تخت طاووس و الماس کوه نور رو میکشه میاره ایران. اما آخرش چی؟ تو دل شب، تو چادر خودش، با خنجر آدماش کشته میشه. اینجا با افسانه طرف نیستی. این قصه یک ایرانیه که 100 تا عثمانی جلوش کم آوردن. نادر شاه یا ناپلئون شرق. در دومین روز از آذر ماه سال 1067 خورشیدی، در دوران سلطنت شاه سلیمان صفوی، در دستجرد از حوالی شهرستان درگز، توی یک چادر عشایری از ایل افشار، پسری به دنیا اومد که اسمشو گذاشتن نادر قلی. امام قلی پدر نادر مردی خوشنام و شریف تو ایل افشار بود. شغلش چوپانی بود و پوستین دوزی. یه زندگی ساده و بی دردسر. نادر و برادر کوچکترش ابراهیم همیشه پا به پای پدر بودن. هر جا میرفت دنبال کار، گله یا دوختن پوستین، نادر و ابراهیم همونجا بودن. زندگی ساده و فقیرانه نادر و خانواده‌اش با مرگ امام قلی بدتر هم شد. نادر که حالا یه جوون حدوداً 22 ساله بود، تصمیم گرفت برای چرخوندن زندگی با برادرش ابراهیم به خدمت بابا علی بیگ احمدلو حاکم ابیورد در بیان. اونجا قرار شد به عنوان تفنگچی از کاروانهای بازرگانی و اموال بابا علی بیگ محافظت کنند، چون راهزنهایی که از سمت خوارزم و بخارا می اومدن مدام به این کاروانها دستبرد می زدن. تیزهوشی نادر همراه با مهارتش تو تیراندازی و جنگیدن باعث شد کم کم تو چشم بیاد و تا ریاست تفنگچی‌های بابا علی بیگ بالا بره. سال 1093 خورشیدی، یعنی حدود 310 سال پیش، وقتی یه سری قبایل راهزن به شمال خراسان حمله کردند، نادر با یه ضد حمله سنگین نه تنها اونا رو تار و مار کرد، بلکه حدود 1400 نفرشون رو هم اسیر گرفت. این پیروزی اینقدر مهم بود که بابا علی بیگ حاکم ابیورد 2 تا از دختراشو به عقد نادر درآورد. بعدش هم خود نادر رو سوار بر اسب به سمت اصفهان فرستاد تا خبر این پیروزی رو مستقیم به گوش شاه سلطان حسین صفوی برسونه. شاه هم که از این خبر خوشحال شده بود، مبلغ 100 تومان به نادر مژدگانی داد. شاید برات این سوال پیش بیاد: چرا شاه مملکت باید از شکست چند تا راهزن اینقدر خوشحال بشه که مژدگانی بده؟ جوابش ساده است: چون شاه سلطان حسین درست مثل پدرش شاه سلیمان تو مملکت داری افتضاح بود. بیشتر وقتش رو صرف خرافات و گوش دادن به حرف درباری‌ها و اطرافیان می‌کرد، نه اداره کشور. با اجرای یه سری قوانین سختگیرانه مذهبی که توسط علما دیکته می‌شد و گرفتن مالیات‌های سنگین، موج نارضایتی از شرق تا غرب ایران رو گرفته بود. از طرف دیگه اقتصاد داغون شده، فساد توی دربار ریشه کرده و ارتش صفوی که یه زمانی لرزه به دل دشمن مینداخت تقریباً از هم پاشیده بود. در واقع همین سیاست‌های اشتباه شاه و علما پایه‌های کشور رو سست کرد و نتیجهش جدایی افغانستان از ایران در آینده شد. آتیش تفرقه‌ای که بعدها همه چی رو سوزون، جرقه‌اش دقیقاً تو همین دوران زده شد. اولین جرقه رو میرویس هوتکی در سال 1089 خورشیدی زده بود. اون با کشتن گرگین خان، فرماندار گرجی تبار صفوی، در قندهار، قلعه قندهار رو تصرف و اعلام خودمختاری کرده بود. و نهایتاً محمود پسر میرویس، همون محمود افغان معروف، در 20 مهر سال 1101 خورشیدی با تصرف اصفهان و کشتن شاه سلطان حسین به امپراتوری صفوی برای همیشه پایان داد. اما قبل از سقوط کامل اصفهان و توی همون محاصره 6 ماهه شهر توسط افغانها، طهماسب میرزا
سومین پسر سلطان حسین که فقط 18 سالش بود تونست از شهر فرار کنه و خودش رو به قزوین برسونه و بعد از سقوط اصفهان همونجا با عنوان شاه طهماسب دوم تاجگذاری کنه. شاهی بی تجربه ولی یه چهره نمادین که بعداً بیشترین تأثیر رو زندگی نادرشاه گذاشت. از اوج گرفتن نادر تا لحظه‌ای که پسرش رضاقلی کور شد تا وقتی که خود نادر هم به دست نزدیکانش کشته شد. چرا؟ جلوتر برات تعریف میکنم. با مرگ شاه سلطان حسین امپراتوری صفوی عملاً از هم پاشید. محمود افغان که با 20,000 سرباز به پایتخت رسیده بود نه تجربه پادشاهی داشت نه توان کنترل شورش‌ها و تهاجم‌ها رو. از اون طرف شاه طهماسب دوم هم نه ارتشی داشت نه سواد حکومتداری. یه پادشاه جوان بدون قدرت واقعی، یه پایتخت اشغال شده و کشوری که هر تیکشو یکی برای خودش ادعا می‌کرد. درست در همین موقع که اصفهان اشغال شده بود، بابا علی بیگ حاکم ابیورد و پدر زنهای نادر از دنیا رفت و تمام اموالش رو برای نادر باقی گذاشت. اما رقبای محلی که دیده بودن نادر حالا پاش به دربار صفوی هم رسیده، شروع کردن به سنگ اندازی، چون میدونستن نوبت نادره که قدرت رو ازشون بگیره. یکی از مدعیان شرق ایران ملک محمود سیستانی بود که بعد از سقوط پایتخت مشهد رو تصرف کرد. اونو برادرش ملک اسحاق خودشون رو نوادگان شاهان کیانی معرفی میکردن و نسبشون رو به رادمان پورماهک میرسوندن تا برای خودشون اعتبار بتراشن. اما واقعیت این بود که این داستانها چیزی جز یه نمایش نبود و اونها هم درست مثل بقیه دنبال قدرت بودن. این شاه خودخوانده شرق ایران برای ابیورد هم یک حاکم جدید معرفی کرد و نادر هم به ناچار دوباره به عنوان رئیس تفنگچی‌های اون حاکم شروع به خدمت کرد. اما همه میدونستن نادر از اون آدم‌هایی نیست که برای همیشه زیر دست بمونه. اما ملک محمود سیستانی تنها کسی نبود که بخش‌هایی از ایران را اشغال کرده بود. قوای روسیه هم در سال 1101 خورشیدی وقتی دیدن سلسله صفوی به دست محمود افغان سقوط کرده، از فرصت استفاده و قفقاز رو تصرف کردند و پیشرویشونو تا گیلان و مازندران هم ادامه دادن. ایران دیگه نه فقط از داخل بلکه از بیرون هم داشت تکه تکه می شد. همچنین امپراتوری عثمانی که همیشه چشم طمع به سرزمین‌های ایران داشت، تونسته بود کرمانشاه، تبریز، ارومیه و چندین شهر غربی ایران رو تصرف کنه. اما در حالی که کشور قطعه قطعه میشد، شاه طهماسب دوم همچنان بی هیچ واکنشی در قزوین ادای سلطنت در می آورد. در همین روزها نادر با اتحاد با چند ایل محلی و کردهای منطقه قوچان تونست به ملک محمود سیستانی حمله کنه و مشهد رو از چنگش در بیاره. این اولین قدم جدی نادر برای پس گرفتن ایران بود. این اتفاق باعث شد تا نادر مورد توجه شاه طهماسب دوم قرار بگیره و به همراه افرادش به خدمت شاه در بیاد و لقب طهماسقلی رو از شاه دریافت کنه. با پیروزی‌های پیاپی نادر، مقام و اعتبارش پیش شاه طهماسب روز به روز بالاتر میرفت تا جایی که به عنوان قورچی باشی، یعنی فرمانده گارد سلطنتی انتخاب شد. یه پست مهم که فقط به آدم‌های نزدیک شاه میدادن، خیلی نزدیک. پس از این پیروزی‌ها نادر کنترل مشهد رو به برادرش ابراهیم سپرد و از شاه طهماسب دوم دعوت کرد از قزوین به مشهد بیاد تا هم ازش مراقبت بشه و هم در امن‌ترین نقطه‌ای که تحت کنترل نادر بود مستقر. طهماسب حالا رسما زیر سایه نادری قرار گرفته بود که قدم قدم داشت ایران رو پس می گرفت. طهماسب برای فتح اصفهان و شکست افغانها مرتب به نادر فشار می آورد. اما نادر با دوراندیشی تصمیم گرفت
اول هرات رو که در جبهه پشت سر قرار داشت از دست افغانهای ابدالی آزاد کنه. چون میدونست وقتی پشتی رو نبسته باشی حمله به جلو یعنی خودکشی. نادر تونست در بهار سال 1108 خورشیدی هرات رو به تابعیت طهماسپ در بیاره و بعد از اون به مشهد برگرده. از اون طرف اشرف افغان پسر عموی محمود که از درگیری نادر با ابدالیای هرات باخبر شده بود تصمیم گرفت با 30,000 نیرو برای غافلگیری نادر به سمت مشهد لشکرکشی کنه. اون ابتدا به سمت تهران حرکت کرد و در مسیر تمام پادگانا رو تصرف و سربازاشونو به لشکر خودش اضافه کرد، طوری که وقتی به تهران رسید لشکرش به 40,000 نفر رسیده بود. بعد از اون از تهران حرکت کرد در امتداد دامنه‌های جنوبی البرز با یه ارتش سنگین و یه هدف مشخص، نابودی نادر قبل از اینکه دیر بشه. اشرف در اواخر مرداد سال 1108 خورشیدی با 40,000 نفر سرباز سمنان رو محاصره کرد. نادر و طهماسپ هم در تاریخ 21 شهریور از سبزوار به سمت سمنان حرکت کردند تا خودشون رو برای نبرد با اشرف آماده کنن. و در صبح روز 7 مهر ماه در منطقه مهماندوست نزدیک دامغان دو سپاه روبروی هم صف کشیدند و جنگی شروع شد که قرار بود آینده ایران رو عوض کنه. اشرف شکست سختی خورد و عقب نشینی کرد. بعد از این نبرد بین شاه طهماسپ دوم و نادر بحث بالا گرفت. طهماسپ میخواست نادر بلافاصله اشرف رو تعقیب کنه و راهی اصفهان بشه. اما نادر نظری دیگه‌ای داشت. میخواست برگرده مشهد، تجدید قوا کنه و بهار سال بعد با قدرت کامل به اصفهان حمله کنه. با این حال فشار طهماسپ کار خودش رو کرد و نادر برخلاف میلش تصمیم گرفت اشرف رو تعقیب کنه. در نزدیکی ورامین جنگ دوم بین نادر و اشرف افغان در گرفت و اشرف دوباره شکست خورد و به سمت اصفهان فرار کرد. اونجا برای جلوگیری از شورش مردم دستور قتل 3,000 نفر از بزرگان و علمای شهر رو داد. سربازاش هم بعد از غارت بازار شهر رو با آتش کشیدند و اصفهان برای چند روز تبدیل شد به جهنم روی زمین. اشرف افغان در ادامه با کمک گرفتن از احمد پاشا حاکم عثمانی بغداد که حالا سپاهش تا نزدیکی شهرهای مرکزی ایران پیشروی کرده بود از اصفهان خارج شد تا برای نبرد با نادر آماده بشه و در 14 آبان سال 1108 خورشیدی در منطقه مورچه‌خرد مستقر شد. نادر هم طهماسپ رو که جز غر زدن و رفتن روی اعصاب نادر هنر دیگه ای نداشت تو قریه تهران تنها گذاشت و صبح روز 22 آبان خودش راه افتاد به سمت اصفهان. این بار بدون شاه ولی با یه هدف روشن، تموم کردن کار اشرف برای همیشه. جنگ سوم شروع شد و اشرف افغان باز هم شکست خورد. نزدیکی غروب به اصفهان برگشت و تا میتونست از گنجینه‌های کاخ صفوی غارت کرد. بعدم به همراه تعدادی از زنان خاندان صفوی که اسیرش بودند به سمت شیراز فرار کرد. در 25 آبان نادر وارد اصفهان شد و شهر غارت زده رو تصرف کرد. تعدادی از افغانی هایی که هنوز در شهر پنهان شده بودند شناسایی و اعدام شدند و اصفهان بعد از سالها دوباره نفس کشید. نادر در روز جمعه 18 آذر به طور رسمی از شاه طهماسپ دوم در بیرون شهر اصفهان استقبال کرد و بالاخره این شاه خسته و آواره صفوی با کمک نادر بعد از سالها دربدری و غربت در شب یلدا 1108 خورشیدی بر تخت پادشاهی ایران نشست. طهماسپ دوباره از نادر خواست
تا به شیراز حرکت کنه و کار اشرف رو برای همیشه تموم کنه. اما نادر نپذیرفت، چون حالا وقت گرفتن پاداش بود. میخواست طهماسب حاکمیت نادر بر شرق ایران رو به رسمیت بشناسه. در همین زمان نادر 2 تا از خواهرای شاه طهماسب رو به عقد خودش و پسرش رضاقلی در آورد. نه فقط برای وصلت خانوادگی، بلکه برای محکم کردن جای پاش تو دربار صفوی. سرانجام نادر در تاریخ 3 دی‌ماه با 25,000 سرباز راهی شیراز شد تا کار اشرف افغان رو برای همیشه تموم کنه. در منطقه زرقان بین 2 سپاه جنگ شد و افغانها باز هم شکست خوردند. اشرف که فهمید بازی رو باخته، با آزاد کردن شاهزادگان و زنان دربار صفوی سعی کرد راهی برای مذاکره با نادر باز کنه. اما خودش مخفیانه از مسیر لار به سمت قندهار فرار کرد. نادر مدت کوتاهی دنبالش کرد ولی موفق به دستگیریش نشد. اشرف دیگه نزدیکی‌های قندهار بود، اما مرد زودتر از نادر بهش رسید. در قندهار حسین برادر محمود افغان و پسرعموی اشرف که کینه کشته شدن محمود به دست اشرف رو تو دل داشت، قبل از اینکه اشرف وارد شهر بشه راه رو بست و اون رو به قتل رسوند. بعد از پیروزی بر افغانها نادر پیکی به دربار امپراتور هند فرستاد که از بازماندگان امپراتوری مغول بود و ازش خواست دست از حمایت قندهار برداره، چون نادر قصد داشت قندهار رو دوباره به قلمرو ایران برگردونه. همچنین به امپراتور هشدار داد که اگه افغانها رو پناه بده نباید انتظار صلح از ایران داشته باشه. نادر نامه‌ای هم به امپراتور عثمانی سلطان احمد سوم نوشت و ازش خواست که تمام سرزمین‌های غربی صفوی‌ها از گرجستان و داغستان گرفته تا همدان و کرمانشاه رو تخلیه کنه و تأکید کرد ایرانی که حالا نادر داره دیگه جایی برای تجاوز و طمع همسایه‌ها نیست. اما دربار عثمانی در پاسخ به درخواست نادر نامه‌ای به زبان فارسی نوشت، اما نه از سر احترام بلکه با لحنی تهدیدآمیز. متن نامه این بود: چو خواهی قشونم نظاره کنی، سحرگه نظر بر ستاره کنی. اگر آل عثمان حیاتم دهد، ز چنگ فرنگی نجاتم دهد. چنانت بکوبم به گرز گران، که یکسر روی تا به مازندران. اما نادر در جوابش میگه چو خورشید سعادت نمایان شود، ستاره ز پیشش گریزان شود. عقاب شکاری نترسد ز بوم، 2 مرد خراسانی 200 مرد روم. اگر دست یزدان دهد رونقم، به اسکندریه زنم بیرقم. و اینطوری بود که نادر بعد از شکست اشرف افغان حالا آماده نبرد با عثمانی شد و در 17 اسفند 1108 خورشیدی از شیراز خارج شد. اما در میانه راه نزدیکی بروجرد جشن نوروز رو در دل اردوگاه ارتش برپا کرد. اونجا به همه سربازاش برای پیروزی مقابل افغانها عیدی و پاداش داد و وعده افتخار بزرگتری توی جبهه غرب. سپس نادر به سمت بروجرد به راه افتاد و فرمانده سپاه عثمانی رو در نزدیکی نهاوند غافلگیر و شکست سختی بهش وارد کرد. سپاه شکست خورده عثمانی به سوی همدان عقب نشینی کرد. اما خیلی زود سپاه کمکی عثمانی با حدود 30,000 سرباز به سمت نادر حرکت کرد. در دشت ملایر 2 سپاه روبروی هم قرار گرفتند. نبرد سنگینی در گرفت و در نهایت فرمانده سپاه عثمانی کشته شد و تعداد زیادی از نیروهای اون یا کشته شدند یا به اسارت نادر در اومدن. حاکم عثمانی همدان هم قبل از رسیدن نادر فرار کرد و خودش رو به بغداد رسوند. نادر همدان رو تصرف و بیش از 10,000 اسیر ایرانی رو آزاد کرد. همچنین مقداری زیادی اسلحه و توپ‌های عثمانی رو به غنیمت گرفت و بعد از اون راهی کرمانشاه شد و اونجا رو هم فتح کرد.
در جریان این نبردها بخش عظیمی از مناطق غربی ایران یکی یکی از چنگ عثمانی‌ها بیرون کشیده شد و دوباره زیر پرچم ایران قرار گرفت. نادر در 26 تیر 1109 خورشیدی از مسیر سلندج حرکت کرد و به سمت میاندوآب در جنوب دریاچه ارومیه رفت تا اراضی شمال غرب ایران از جمله آذربایجان، تبریز و ارومیه رو هم از سلطه عثمانی خارج کنه. نقشه ایران هنوز کامل نبود، اما نادر داشت خونه به خونه پسش می گرفت. نادر پس از چند درگیری سنگین با نیروهای عثمانی در منطقه سهلان، مصطفی پاشا والی عثمانی تبریز رو هم شکست داد و در تاریخ 20 مرداد مقتدرانه وارد تبریز شد. تبریز آزاد شد و ایران یک قدم دیگه به نقشه کاملش نزدیکتر. نادر قصد داشت برای آزاد کردن ایروان به سمت سرزمین‌های شمالی ایران حرکت کنه و آخرین مناطق اشغالی عثمانی رو هم پس بگیره. اما درست در همین زمان از شرق خبر بدی رسید. افغان‌های ابدالی دوباره در هرات شورش کرده بودند و حالا شهر مشهد و برادر نادر ابراهیم در محاصره قرار داشتند. نادر باید بین مرزهای غرب و قلب خراسان یکی رو انتخاب میکرد و دلش اونو به شرق کشید. این وضعیت باعث شد تا نادر برای شکستن محاصره راهی مشهد بشه تا شورشی‌های ابدالی رو از اطراف شهر فراری بده. نادر زمستون اون سال رو در مشهد موند و در همین مدت جشن عروسی پسرش رضاقلی با فاطمه سلطان خواهر شاه طهماسپ رو برگزار کرد. جنگ تموم نشده بود، ولی نادر خوب میدونست کی وقت شمشیره، کی وقت سیاست. اگه تا اینجای قصه با نادر اومدی، تازه اول راهیم. بزن دکمه لایک رو، نظرت هم برام بنویس و حتما سابسکرایب کن که ادامه ماجرا رو از دست ندی. بریم برای ادامه داستان، جایی که نادر نه فقط دشمناش که سایه شاه رو هم کنار میزنه. در بهار سال بعد نادر برای سرکوب ابدالیه‌های هرات دوباره لشکر کشید، اما شاه طهماسپ دوم از غیبت نادر سوء استفاده کرد و برای اینکه خودش رو مستقل و قوی نشون بده عازم شمال شد تا ایروان رو از عثمانی پس بگیره. اما همه چیز طبق نقشه اون پیش نرفت. احمد پاشا حاکم عثمانی بغداد که تازه کرمانشاه رو دوباره اشغال کرده بود به سپاه طهماسپ حمله و شکست سنگینی بهش وارد کرد. شکستی که نه فقط یه لشکر بلکه اعتبار طهماسپ رو با خاک یکسان کرد. طهماسپ بعد از شکست به اصفهان فرار و برای نجات خودش با محمود اول پادشاه عثمانی صلحنامه‌ای امضا کرد. طبق این توافق عثمانی اجازه پیدا کرد مناطق شمالی ایران مثل گرجستان، ارمنستان و شمال رود ارس رو در اختیار داشته باشه. اما در عوض برای دور موندن از خشم نادر متعهد شدند از تبریز، ارومیه و کرمانشاه عقب نشینی کنند. یک قرارداد پر از باج امضا شده با دستخط یک شاه بی‌عرضه برای فرار از یک فرمانده عصبانی. خبر این توافق خفتبار خیلی زود به اردوگاه نادر رسید. جایی نزدیکی فراه. وقتی داشت بعد از فتح هرات به سمت قندهار حرکت می‌کرد، نادر که از شنیدن این خبر به شدت خشمگین شده بود، بلافاصله مسیرش رو عوض کرد و به سمت هرات برگشت. اون دو نامه پر از تهدید برای محمود اول سلطان عثمانی و احمد پاشا حاکم بغداد فرستاد و همزمان یکی از نزدیکترین افرادش رو به اصفهان فرستاد تا طهماسپ رو به خاطر این خیانت سیاسی رسما نکوهش کنه. نادر میدونست وقتش کنترل اوضاع رو کامل به دست بگیره، چون ایران نمیتونست دیگه تاوان اشتباه این شاه رو بده. نادر که همچنان خشمگین بود، نامه‌ای تهدیدآمیز برای نیروهای روس مستقر در گیلان فرستاد. روس‌ها که خوب میدونستن طرف حسابشون کیه، ترجیح دادن راه جنگ رو نرن
و قرارداد رشت رو با نادر امضا کردند. طبق این توافق بدون حتی یک درگیری نیروهای روس استانهای گیلان و مازندران رو ترک و تا شهرهای باکو و دربند عقب نشینی کردند. نادر فقط شمشیر نکشید. گاهی یه نامه ازش اندازه یه ارتش می‌ارزید. نادر در اواخر بهار 1111 خورشیدی با 80,000 سواره و 40,000 پیاده نظام به سمت تهران و سپس اصفهان حرکت کرد و در 4 شهریور وارد اصفهان شد. اونجا طی یک برنامه‌ریزی دقیق نادر شاه طهماسب دوم رو در حال مستی جلوی درباریان ظاهر کرد تا بی‌کفایتی و سقوط اخلاقی شاه برای همه روشن بشه و راه خلع رسمی شاه بی دردسر و بدون حتی یک شمشیر کشیده شدن هموار شه. در نتیجه شاه طهماسب دوم از سلطنت خلع شد و فرزند شیرخوارش رو با عنوان شاه عباس سوم بر تخت نشوندن. نادر هم خودش رو به عنوان نایب السلطنه معرفی کرد و لقب طهماسپلی که معنیش پیشکار طهماسپ بود رو برای همیشه کنار گذاشت. بعد هم با چند نفر از نزدیکترین یارانش شاه مخلوع رو تحت الحفظ به مشهد فرستاد، جایی دور از تخت، دور از قدرت و دور از تصمیم گیری. نادر بعد از تثبیت قدرت در اصفهان و سرکوب شورش‌های جنوب به سمت مرزهای عثمانی حرکت کرد. بعد از بازپسگیری کرمانشاه تصمیم گرفت برای تنبیه عثمانی مستقیم به سمت بغداد لشکر بکشه. احمد پاشا حاکم بغداد سعی کرد با بستن راه عبور از دجله جلوی نادر رو بگیره، اما نادر با استفاده از تنه‌های نخل و مشک‌های پر از هوا سپاه خودش رو مثل سایه از روی آب رد کرد و از دجله گذشت. نادر به خاطر نداشتن توپ‌های سنگین نتونست بغداد رو فتح کنه. برای همین شهر رو زیر محاصره گرفت و منتظر فرسایش نیروهای دشمن شد. چند ماه گذشت. احمد پاشا کم کم آماده تسلیم می شد. اما درست همون موقع توپال پاشا با سپاهی بزرگ از استانبول وارد سرزمین‌های عراق امروزی شد تا خودش رو به بغداد برسونه و با نادر روبرو بشه. محاصره قرار بود تموم شه، اما نه با تسلیم، با جنگی بزرگ. نادر محمدخان بلوچ یکی از سردارانش رو با 12,000 سرباز برای ادامه محاصره در بغداد گذاشت و خودش با بخش اصلی سپاه برای مقابله با توپال پاشا راهی شمال شد. در 28 تیر 1112 خورشیدی در نزدیکی سامرا 2 سپاه با هم درگیر شدند. از اون طرف احمد پاشا فرصت رو غنیمت شمرد و به سپاه محمدخان بلوچ حمله کرد. محمدخان شکست خورد و به سمت خوزستان عقب نشینی کرد. سپاه نادر هم به خاطر تعداد کمتر و نداشتن توپ‌های سنگین در برابر سپاه 80,000 نفری توپال پاشا با 60 اراده توپ ناچار به عقب نشینی شد. در اواسط تابستان نادر به قصد بازسازی کامل ارتش وارد همدان شد. این بار عقب کشید، اما نه برای همیشه، فقط برای برگشتن با ضربه‌ای محکمتر. اما نادر 3 ماه بعد در 10 مهر ماه دوباره از مرزهای عثمانی گذشت و این بار برای گرفتن انتقام. در 2 آبان در نبردی سنگین که بعدها به نبرد کرکوک معروف شد، 2 سپاه با تمام قوا درگیر شدند و در پایان چند ساعت جنگ نفسگیر توپال پاشا کشته شد و نادر پیروزی قاطعی به دست آورد. نادر آماده بود که پیشروی رو ادامه بده و حتی به سمت استانبول حرکت کنه، اما در همین لحظه خبر عجیبی رسید. محمدخان بلوچ، همون سرداری که قبلا تحت فرمانش بود، حالا با تکیه بر ارادت به خاندان صفوی و شخص شاه طهماسب با طایفه‌ای عرب به رهبری شیخ احمد مدنی متحد شده بود و علیه نادر شورش کرده بود. این شورش جنوب ایران و سواحل خلیج فارس رو تا جزیره کیش به آشوب کشوند.
شاید همین خیانت‌ها و دو دستگی‌ها بودن که کم کم تخم بدبینی و بی‌اعتمادی رو در دل نادر کاشتن. داستانی که در ادامه بیشتر برات میگم. پس از کشته شدن توپال پاشا و متلاشی شدن سپاه عثمانی، نادر برای بیرون راندن باقی مانده نیروهای عثمانی به سمت تبریز حرکت کرد. اما نیروهای عثمانی که از قدرت نادر به وحشت افتاده بودند، قبل از رسیدن اون از تبریز فرار کردند. نادر هم دوباره شهرک‌های اطراف بغداد رو محاصره کرد و این بار محاصره به نتیجه رسید با توافقی بین نادر و احمد پاشا حاکم بغداد. طبق این توافق و به دستور مستقیم احمد پاشا، عثمانی‌ها موظف شدند شهرهای گنجه، تفلیس، ایروان و شیروان رو تخلیه کنند. نادر بدون اینکه وارد بغداد بشه، تونست بخش بزرگی از قفقاز رو بدون شلیک یک گلوله پس بگیره. ایران قدم قدم داشت به نقشه اصلیش برمیگشت، با نادری که حالا فرمانروای بلا منازع میدان بود. نادر بلافاصله بعد از امضای توافق با عثمانی سریعاً به سمت خوزستان حرکت کرد. پس از آزادسازی شیراز از دست شورشیان، محمد خان بلوچ رو که زمانی سردار خودش بود کور کرد و در اصفهان به زندان انداخت. شیخ احمد مدنی رهبر شورش‌های عرب‌های جنوب هم دستگیر و به دستور مستقیم نادر اعدام شد. نادر به وضوح اعلام کرده بود برای خیانت نه بخششی هست نه راه برگشتی. نادر که به جشن نوروز اهمیت زیادی میداد، نوروز سال 1113 خورشیدی رو در شیراز جشن گرفت و در همین ایام محمد تقی خان از دوستان قدیمیش رو به عنوان حاکم شیراز منصوب کرد تا منطقه‌ای که تازه از شورش خارج شده بود دوباره به ثبات برگرده. بعد از اون نادر بدون معطلی راهی اصفهان شد، جایی که سرنوشت ایران داشت شکل تازه‌ای می‌گرفت. اما وقتی نادر به اصفهان رسید، پیکی از دربار عثمانی انتظارش رو می‌کشید. پیام مهمی در دست داشت. عبدالله کوپرلو، فرمانده جدید عثمانی، توافق بین نادر و احمد پاشا رو قبول نداشت و قصد داشت همه چیز رو به هم بزنه. از طرف دیگه، پیک دیگه هم از سوی روسیه به اصفهان رسید. روسیه که از حضور عثمانی در قفقاز احساس خطر کرده بود، به نادر پیام داد که در صورت آغاز جنگ در منطقه از اون حمایت خواهد کرد. نادر حالا فقط یک انتخاب داشت: جنگی تازه، اما این بار با همراه. و اینطور شد که نادر در 24 خرداد 1113 خورشیدی از اصفهان خارج شد تا راهی قفقاز بشه و کار ناتموم رو تموم کنه. در 19 مرداد ماه وارد اردبیل شد، جایی که نامه از عبدالله کوپرلو، فرمانده جدید عثمانی، به دستش رسید. کوپرلو در نامش خواسته بود نادر برای تخلیه شهرهای شمال غربی ایران 2 سال به عثمانی مهلت بده. این درخواست خشم نادر رو بیشتر کرد. برای نادر زمان لطف کردن گذشته بود. وقت پس گرفتن با شمشیر رسیده بود و با همین خشم عازم فتح قفقاز شد. نادر پس از چند نبرد سنگین و آزادسازی شهرهای ایرانی در 12 آبان 1113 خورشیدی با کمک مهندسان و توپخانه روسی به محاصره شهر گنجه پرداخت. چند ماه بعد در نوروز 1114 نادر با نماینده آنا تزار روسیه به توافق رسید. طبق این توافق روسیه متعهد شد از سرزمین‌های اشغالی ایران و شهرهای باکو و دربند عقب نشینی و تا پشت رودخانه سولاک رو تخلیه کنه. در عوض نادر هم قول داد شر عثمانی رو از قفقاز کم کنه و روسیه رو از همسایگی دشمن نجات بده. یه معامله هوشمندانه، توپ روسی، شمشیر نادری و عقب نشینی بی دردسر برای بازگشت ایران به نقشه خودش. بعد از توافق با روسیه، نادر برای فتح گنجه و بیرون کشیدن عبدالله کوپرلو
بخشی از سپاه خودش رو برای محاصره گنجه مستقر کرد و خودش راهی قارس شد. اونجا قارس رو فتح و عقبه تدارکاتی سپاه عثمانی رو نابود کرد. حرکتی که دست نیروهای عبدالله کوپرلو رو از پشت بست، سرانجام در نبردی معروف به جنگ باغ آورد که با طراحی تاکتیکی دقیق نادر اتفاق افتاد. عبدالله کوپرلو کشته شد. با این اتفاق شمار فرماندهان ارشد عثمانی که به دست نادر کشته شده بودند دیگه از دستمون در رفت. و اینطوری شد که عثمانی تن به صلح تحمیلی نادر داد. در چارچوب این توافق شهر قارس که در تصرف نادر بود در ازای بازگرداندن ایروان به ایران به عثمانی واگذار شد. تا تابستان سال 1114 نادر موفق شده بود تقریباً تمام سرزمین‌های از دست رفته ایران و امپراتوری صفوی به جز قندهار رو از دشمنان پس بگیره و شورش‌های داخلی رو هم یکی یکی خاموش کنه. یک کشور دوباره متحد شده بود، یه ارتش نونوار و آماده و یه اسم بلندتر از هر وقت دیگه توی تاریخ ایران شنیده میشد: نادر. بعد از همه این پیروزی‌ها تنها یه نقطه روی نقشه ایران باقی مونده بود: قندهار، آخرین شهری که هنوز زیر پرچم دشمن بود. اما نادر قبل از اینکه عزم سفر قندهار کنه تصمیمی گرفت که آینده ایران رو برای همیشه تغییر داد. اون پیک‌هایی رو به تمام بزرگان، امیران، سرداران و سران قبایل ایران فرستاد و همه رو به دشت مغان فرا خوند. برای چی؟ برای گرفتن یک تصمیمی که نه فقط یک نسل بلکه تاریخ ایران رو عوض می‌کرد. در دیماه سال 1114 خورشیدی وقتی همه بزرگان، خانهای عشایر، فرماندهان ارتش و حتی نمایندگان دولت‌های روسیه و عثمانی در دشت مغان گرد اومده بودند، نادر روبروی جمع ایستاد و گفت: حالا که حتی ایروان هم به نقشه ایران برگشته، من قصد دارم به مشهد برگردم و باقی عمرم رو در آرامش اونجا بگذرونم و شما هم میتونید یکی از شاهزادگان صفوی رو به سلطنت برسونید اگه دوست دارید. سکوتی سنگین بر دشت حاکم شد. همه نگاه میکردن، ولی نه برای اینکه نادر بره، برای اینکه بمونه. این حرکت نادر که از قبل با سیاست و حسابگری کامل چیده شده بود، ظاهری فروتنانه داشت، اما در واقع امتحانی بود برای سنجش وفاداری بزرگان و پاسخ همون چیزی بود که انتظار میرفت. هیچ کس مخالفت نکرد. همه با صدای بلند و قاطع سلطنت نادر رو پذیرفتند. و اینطوری شد که در 18 اسفند 1114 خورشیدی نادر رسما پادشاه ایران شد. از دل خاک، از میان تیر و شمشیر، از صفر تا تخت پادشاهی. و حالا نوبت قندهار بود، آخرین مهره باقی مونده. نادر حالا در مقام شاه ایران به سمت آخرین سنگر دشمن حرکت کرد. قندهار در 20 فروردین 1116 خورشیدی محاصره شد. محاصره‌ای که تقریباً 1 سال طول کشید. سرانجام در 4 فروردین 1117 قندهار تسلیم اراده نادر شد. حسین سلطان برادر محمود افغان به اسارت نادر در اومد و اینطوری بود که بعد از سالها جنگ، خیانت، شورش و اشغال، تمام فلات ایران دوباره زیر یک پرچم قرار گرفت. پرچمی به اسم نادرشاه افشار. اما در طول 1 سال محاصره قندهار و درگیری‌های پراکنده‌ای که بین افغان‌ها و سپاه نادر رخ داد، تعدادی از افغان‌ها موفق شدند به خاک هندوستان فرار کنند و همین اتفاق بهانه‌ای شد که نادر مدت‌ها دنبالش بود. بهانه‌ای برای لشکرکشی به هند، نه فقط برای تعقیب افغان‌ها، بلکه برای نشون دادن قدرت واقعی ایران اونور مرزها. نادر ابتدا به سمت کابل راه افتاد و در خرداد سال 117 شهرهای غزنی و کابل رو فتح کرد. سپس برای عبور از رودخانه سند و ورود به قلب هند
در 16 دی‌ماه همون سال به سوی شهر لاهور پیشروی کرد. در اول بهمن ماه لاهور بدون نبرد سنگین تصرف شد، اما نادر به جای برکناری حاکم در ازای دریافت 2 میلیون روپیه اون رو در مقام خودش ابقا کرد. نادر شمشیر میزد ولی حساب کتابش هم دقیق بود. در شهر لاهور نادرشاه پسر بزرگش رضاقلی رو که فقط 17 سال داشت به عنوان ولیعهد برگزید. سپس اونو به مشهد فرستاد تا نماینده پدر در پایتخت باشه. خود نادرم شمشیر به دست راهی قلب هند شد، غافل از این که همین پسر روزی دردسرسازترین فصل زندگیش خواهد شد. در روزهای 4 و 5 اسفند سال 117 نادرشاه در کرنال با سپاه امپراتوری مغول هند وارد نبردی سهمگین شد، نبردی شدید و نفسگیر، اما سرانجام ارتش گورکانیان در هم شکست. یه ارتش چند صد ساله سقوط کرد و راه پایتخت هند به روی نادر باز شد بی هیچ مانعی. در 29 اسفند نادرشاه با اقتدار وارد دهلی شد. در اونجا به نام خودش سکه ضرب کرد و نظم تازه‌ای به پایتخت مغول تحمیل. طی یک قرارداد رسمی محمدشاه گورکانی به عنوان خراجگزار نادر شناخته شد و بخش بزرگی از ثروتش رو از دست داد. الماس کوه نور، دریای نور، تخت طاووس و بیش از 700 میلیون روپیه غرامت به دست نادر افتاد. در مسیر بازگشت از دهلی به کابل، نادر و سپاهش هنگام عبور از رودخانه چناب، یکی از سرشاخه‌های رود سند، حدود 25% از غنایم خودشون رو در آب از دست دادن. اما با این حال حجم باقی مونده انقدر زیاد بود که نادرشاه تصمیم گرفت به مدت 3 سال تمام شهرها و روستاهای ایران رو از پرداخت مالیات معاف کنه. یه پیروزی بزرگ برای بازسازی یه ملت. اما رضاقلی که حالا در مشهد از پدرش دور افتاده بود و با چشم خودش شورش‌های پیاپی سرداران وفادار به صفویان رو دیده بود و دعواهای بیپایان طهماسب دوم با پدرش رو فراموش نکرده بود، از ترس شورش دوباره طرفداران صفوی دستور داد شاه طهماسب دوم و تمام فرزندانش رو اعدام کنند. یه دستور خونین که نه فقط دودمان صفوی که آرامش ذهن نادر رو هم برای همیشه از بین برد. در 5 خرداد سال 118 نادرشاه هنوز در نزدیکی قندهار بود که خبر تکان دهنده‌ای به دستش رسید. طهماسب دوم و تمام فرزندانش به دستور رضاقلی اعدام شدند. نادر از شدت خشم و شوق فوراً واکنش نشون داد. قبل از اینکه برای نبرد با ازبک‌ها حرکت کنه، رضاقلی رو از ولیعهدی عزل کرد و اون رو به عنوان حاکم گیلان به رشت فرستاد و در عوض پسر دومش نصرالله میرزا رو ولیعهد جدید خودش معرفی کرد. و این آغاز شکاف بزرگی بود بین نادر و پسری که روزی برایش همه چیز بود، شکافی که با خون پر شد. 1 سال بعد در 31 خرداد سال 1119 نادرشاه از هرات به سمت بلخ حرکت کرد. هدفش تسخیر بخارا و سمرقند و گسترش مرزهای شرقی ایران تا دل ماوراءالنهر. طی چند ماه نادر تمام سرزمین‌های جنوبی رود آمودریا رو به نقشه ایران اضافه کرد و سرانجام در 19 آذر سال 1119 پس از فتح خوارزم پیروزمندانه به سوی مشهد بازگشت. پس از بازگشت به مشهد، نادر در 24 اسفند 1119 تصمیم گرفت به داغستان لشکر بکشه. چون وقتی نادر در هند سرگرم نبرد با محمدشاه گورکانی بود، برادرش ابراهیم در جریان سرکوب شورشی در داغستان کشته شده بود و حالا نوبت انتقام بود، انتقام از لزگی‌ها. اما در 25 اردیبهشت 1120 وقتی سپاه نادر در حال عبور از جنگل‌های مازندران به سمت قفقاز بود، نادرشاه هدف یک ترور نافرجام قرار گرفت. گلوله به اون نرسید، اما شک و سوءظن درست به قلبش خورد. نادر بدون مدرک به پسرش رضاقلی مشکوک شد. نادر دستور داد تا سربازاش به رشت برن و رضاقلی رو دستگیر کنن. خودش هم مسیرش رو به سمت داغستان ادامه داد.
وقتی رضاقلی نزد پدرش رسید، با گریه و التماس بیگناهیش رو فریاد زد، اما فایده‌ای نداشت. نادر دستور داد چشمای پسرش رو در بیارن. مدتی بعد بیگناهی رضاقلی اثبات شد، اما خیلی دیر، خیلی دیر. از اون روز نادر دیگه همون آدم سابق نشد. جنگ نادر در داغستان تا سال 1122 ادامه داشت، اما در همین زمان شورش‌هایی در جنوب ایران، در سواحل خلیج فارس و دریای عمان سر بلند کرد. نادر که به اهمیت دریا پی برده بود، تصمیم گرفت پس از قرنها نیروی دریایی ایران رو از نو بسازه. اون با خرید 30 کشتی جنگی از انگلیس و هلند قدرت دریایی ایران رو احیا کرد و برای فرماندهی این ناوگان یک دریانورد انگلیسی به نام جان التون رو انتخاب کرد که بعدها مسلمون شد و اسم جمال بیگ رو برای خودش برگزید. جان التون که حالا جمال بیگ شده بود، از طرف نادر لقب رسمی دریابیگی ایران رو دریافت کرد. در سالهای 1123 تا 1126 خورشیدی شورش‌های متعددی در سراسر ایران شعله‌ور شد، اما از بین همه اونها شورش محمد تقی خان حاکم شیراز برای نادر از همه سنگین‌تر بود. نه فقط چون شیراز مهم بود، بلکه چون محمد تقی خان یکی از صمیمی‌ترین دوستان نادرشاه به حساب می اومد و حالا حتی رفیق قدیمیش هم شمشیر کشیده بود. شورش‌های پی در پی از سوی سرداران و حتی دوستان نزدیک نادر هر روز بی‌اعتمادی اونو عمیق‌تر می‌کرد. نادر که حالا به هیچ کس اعتماد نداشت، فرماندهاش رو یا توبیخ می‌کرد یا تهدید و گاهی فقط سکوت، اما از نوعی که به کینه ختم می‌شد. تا اینکه در 30 خرداد 1126 خورشیدی وقتی سپاه نادر برای سرکوب شورشی در حوالی قوچان اردو زده بود، نیمه شب نادرشاه در چادرش به دست چند نفر از سرداران افشار و قاجار ترور شد و به قتل رسید و این گونه کتاب زندگی یکی از بزرگترین جهانگشایان تاریخ به صفحه آخر رسید، با خنجر نزدیکترین سرداراش. کسی که بیشتر نبردهای زندگیش رو با اقتدار برد و از نگاه مورخان شایسته مقایسه با ناپلئون، اسکندر و تیمور لنگه، با دسیسه نزدیکترینهاش زمین خورد. نادرشاه افشار، شاهی که دنیا رو فتح کرد ولی از خودی شکست خورد. مایکل اکسورسی، نویسنده و تاریخدان معاصر انگلیسی، باور داره اگه نادرشاه ترور نمیشد، ایران افشاری میتونست در کنار قدرت‌های اروپایی در اقتصاد، سیاست و فناوری رشد کنه و تبدیل بشه به یکی از ابرقدرت‌های قرن 18 و 19. اما تاریخ راه دیگه‌ای رفت. نادر کشته شد و ایران به جای پیشرفت وارد عصر قاجار و سراشیبی سقوط شد. خب رفقا، مرسی که تا آخر این ویدیو با ما بودین. امیدوارم قصه نادرشاه براتون جذاب و آموزنده بوده باشه. اگه دوست داشتین حتما لایک کنید و نظرتون رو توی کامنت ها برام بنویسید. به نظرتون نادرشاه قهرمان بود یا یه دیکتاتور؟ و اگه میخواید ماجراهای تاریخی بعدی رو از دست ندین، سابسکرایب یادتون نره و زنگوله رو هم بزنید که همیشه با ما همراه باشین. تا قصه بعد، بدرود.